بالا ببره و عادت ها از کجا میان، عادت ارتباط ما از با دیگران برقرار. This is a small and beautiful park in the city of Yazd. سری عادت هایی دیگر. This park is called Parke Melli and is located next to Azadi Square in Yazd. قوانین اسرارآمیز جذب، بهترین کتاب در مورد قانون جذب، ثروت و سلامتی که اکثریت این کتاب رو خوندن و نظرات مثبتی داشتن راجع به این کتاب. I drew two sketches of this park. نفوذ کلاممون به زبان ساده و صمیمی هم حتی نوشته شده که با خوندنش ما رو جذب میکنه که تا انتها بخونیم کتاب. During the first drawing, a Yazdi lady brought some books and talked to me about them. She wanted to sell books. Her beautiful accent is audible. خودمون در جهان رو پیدا کنیم و با الهام از اساطیر بومی به زنانه معاصر نوشته شده که تو محدودیت رو تونستن موفقیت کسب کنن. و این کتابمون هم که دو کتاب در قالب یک جلد هست، مدیر 1 دقیقه‌ای و فروشنده 1 دقیقه‌ای که در شیوا و رفتارهای مختلف فروشندگی و مدیریت رو به ما گفته که با به کار بردن هر یک از این روش ما میتونیم تو کسب و کارمون موفق تر بشیم و با از نظرات و تجربیات مدیران و فروشندگان موفق نوشته شده. والدین سمی اثر سوزان فواد که تجربیات 40 ساله روانشناسی خودش رو در قالب این کتاب آورده. والدین ما نخواست رفتارهایی داشتن که تأثیراتی روی ما گذاشته، میتونیم اونا رو شناسایی و از بین ببریم و حتی والدین بهتری برای فرزندانمون باشیم. والدین بی‌عیب و ایراد، والدین بی‌مسئولیت، والدین زخم زبان زن، والدین کتک زن و سری والدین هایی که تو جامعه‌مون زیاد داره. و این کتاب حتی گفته چون مشکلی نداره دلیلی هم نمیشه که آسیبی ندیده باشه. کانت استرسشون رو کم میکنه بچه‌ها، یادگیری بهتره حل مسئله‌شون. و این کتاب هم که دو کتاب در قالب یک جلد هست، یک سمتش 5 تا داستان و سمت دیگه بیش از 50 تا رنگ‌آمیزی داره که سمت داستان ها همکاری، احترام به والدین و علاقه‌مند به مدرسه رفتن رو به بچه‌ها یاد میده و داستان ها هم کاملا روانشناسی شده هستش. این کتاب هم که یک سمتش داستان هیولاک و سمت دیگه رابین هود هستش که همراه با زبان انگلیسی و سرگرمی هستش. آلیس در سرزمین عجایب که فیلم و کارتونش هم بچه‌ها دیدن و علاقه‌مند هستن. کنته روان داره به روانخانه بچه‌ها و با انواع تیپ شخصیتی آشنا میشه. پک سلامتمون که یک سمتش طب سنتی به سمت دیگهش درمان هست. درمان خیلی از بیماری‌ها رو داخلش گفته که اون میتونه انجام میدیم داخل خونه، بیماری‌هایی که در طول سال‌ها باش روبرو میشه و به عنوان پزشک همراه استفاده میشه و خیلی از هزینه‌ها اونو کم می‌کنه. نه که دوست نداشته باشیم، چون قصد خریدشو نداشتیم گفتیم اینقدر اذیتتون نکنیم. دستتون درد نکنه.
دستتون درد نکنه. خیلی ببخشید. لطف کردین. سلامت. دستتون درد نکنه. چون نمیخواییم اذیتمون داره میکنه. از مورد هم اصلا استفاده نکردین. یه حالت مات داره مثلا. تو میدونی موضوعشو طوریه که جزئیات زیاد داره. ببین اصلا چیز مثلا بزرگ میکشیدیم موضوعش مشخص بود.
آره این اردو هم برو. اردوی توی شهر؟ پویا پاشو برو، همه پا تو فیلم بود. بذار اون ور پات ماما. وقت تو آفتابم نشستی جفتیتون که. Nice.